فقط همون ما خوابید فوقیت هم شدن بود. بله بسیار فرق بود. آقای قدشیان بودن؟ آقای قدکیشیان هم بودن. بله این کسایی که داره به ذهنم میرسه خیلی از بزرگوار بودن. عباس امیری بله خدا بیامرزه. دو تا دیگه بگیم هنوز نمیشه. دیگه آقای شاکری دقیقاً آقای شاکری بودن. نه حساب این رو من بگید آدم رسول در مورد مبارک رمضان در کشور شما چجوریه؟ ما تعریف میکنم جدی؟ خب اونو به اون میمون بگو اون داره اونا رو میبره به سلام نمیشه نان خرما هر دو امام هم امام حسن مجتبی و هم امام بود یه راهرو هم این وسط برداشت تو این اتاق بوده و تعداد نفراتی که شرکت میکردن کم بوده زیاد نبوده شما بکنید بعدم میرم